سلام عرض می‌کنم خدمت دوستان عزیز به کانال لایف ترید هاب. خیلی خوش اومدین. امیدوارم که حالتون خوب باشه و پر انرژی آماده باشید برای شروع یه هفته هیجان انگیز. امروز 23 فوریه 2026 هست و بریم ببینیم که بازار چجوری حرکت کرده و قراره که چجوری حرکت بکنه. با من همراه باشید. خب خدمتتون عرض شود که توی چارت روزانمون ما همچنان توی این رنج هستیم. این رنج خیلی قدرتمندیه و از پایین و بالا داره شادو میزنه. خدمتتون عرض شود که الان حدوداً وسط رنج هستیم. امروز که باز شده دقیقاً تو دل روز قبل هست، یعنی تو دل روز جمعه است و کاملا مشخصه که فعلاً معلوم نمیکنه که میخواد بالا بره یا پایین. به هر دو جهت میتونه بره. الان حالا نزولی کرده و داره به سمت بالا حرکت میکنه و سقف و کف روز ما مشخص هستش که حضورتون عرض شود که فعلا زده نشده و هنوز تو دل رنج هستیم. خدمتون عرض شود که ما بسنده میکنیم. فعلا مشخصه دیگه توی تایم روزانمون حرکت خاصی رو من نمیتونم فعلا پیش بینی بکنم. احتمال داره که بخواد بره بالا و چون شادوهایی که از سمت پایین زده فشار خرید رو داره نشون میده به من. ما بریم تایم 4 ساعته ببینیم که چی داریم. بله، تایم 4 ساعته ما این رنجی که مشخص کردیم رو من یه ذره بردمش جلو، آپدیتش کردم. زیر 50% این لگ اصلیه هستیم و توی قسمت ارزون فروشی و میتونه که با سرعت بره بالا. میتونه هم اگر بخواد نزول بکنه بیاد این کفا رو بشکنه و این نقدینگی این کف رنج قبلی رو ورداره. باید دید که اگر بخواد این کف رو بشکنه احتمال داره که به اندازه همین لگ قبلی حرکتش رو به سمت پایین انجام بده. در حال حاضر فعلا توی 50% زیر 50% رنج، یعنی اگر همین 50% هم حساب بکنین دقیقاً وسط همین لگ هستیم. اینم اگر یک لگ در نظر بگیریم ما دقیقاً 50% این لگ هستیم. خدمت شما عرض شود که هنوز اینجا هست و احتمال داره که بخواد صعود بکنه چون نقدینگی پایین برداشته شده، غیر از نقدینگی اصلی کف رنج. باید دید که چجوری میخواد حرکت بکنه. بریم تایم 1 ساعت همون که خیلی مهم میتونه باشه واسمون که من این رنج رو مشخص کردم. الان دقیقاً زیر 50% رنج اصلی هستیم که الان چندین روزه که توش گیر کرده و الان زیر 50%ش هستیم و نقطه مهمی هم هست این نقطه تو تایم 1 ساعته. خدمت شما شد که 10 دقیقه دیگه بازار باز میشه. ما لگ اصلی که من دارم این لگمه که فعلا نه از بالا نه از پایین فیل نشده، یعنی نقدینگی‌هاش زده نشده. اینجا اومده نقدینگی پایین رو زده، این بالا هم رفته نقدینگی این بالا رو زده. نقدینگی دو طرف رو زده و یک رنجی تشکیل داده. قشنگ بی تصمیمی مشخصه دیگه، یعنی هم میتونه به سرعت بیاد پایین هم میتونه به سرعت بره بالا، یعنی تحلیل خاصی نمیشه براش انجام داد. بریم تایم 15 دقیقه ببینیم که تو 15 دقیقه چی داریم. بذارید من اینو درستش بکنم. خب توی تایم 15 دقیقه من همون لگو مشخص کردم چون نقدینگی ها رو این لگ کامل بالا پایین رو زده و امروز با یک گپ کوچیکی اینجا باز شده. میبینین که حالا تو تایم 5 دقیقه مشخص تر هستش که بخوایم نگاش بکنیم. این گپ خیلی مهم میتونه باشه که اگر بشکنتش به سمت بالا میتونه که ادامه دار باشه و اگر که نتونه بشکنتش میتونه که پایینو یعنی نزول بکنه. الان من همین لگ رو مشخص کردم. یه نقدینگی این زیر داریم. خدمتتون عرض شود که اصلا میتونه که یک کانالی باشه اینجا یه جورایی. نقدینگی این زیر رو داریم که میتونه بهش حمله بکنه. اینجا هم که کف روزمون هست. در حال حاضر تو 15 دقیقه من اینجا رو هم میتونم مشخص بکنم.
این سقف هم هست که میتونه تعیین کننده باشه و این نقدینگی زیر باید دید که چجوری میخواد حرکت بکنه. الان بالای مووینگ اوریج هم هستیم. بریم تایم اصلی خودمون. دقیقاً باز من این لگ رو مشخص کردم که این لگ دقیقاً میشه سقف و کف روز جمعهمون که نقدینگی ها رو قشنگ جارو کرده بالا و پایین. میبینین کامل جارو کرده اومده و الان وسط دقیقاً همون رنج گیر کرده که میتونه هم پایین حمله بکنه هم به بالا حمله بکنه. من نقاط مهم رو مشخص کردم. این دقیقاً سقف روزمونه. این گپی که بهتون گفتم یه گپ کوچیک هست، این هم که کف روزمونه. این دو تا نقطه مهمی میتونن باشن. با شکست این تثبیت زیر این میتونه پایین تر رو ببینه و همچنین با شکست این و تثبیت بالای این هم میتونه بره قیمت‌های بالاتر رو ببینه. من این نقطه هم یه سقف کوچیکی بوده که من مشخصش کردم که اگر اینو بشکنه من میتونم که اینجا وارد معامله خرید بشم، برم بالا و یه نقطه تعیین کننده است برای معاملات من دیگه. باید دید که بازار میخواد چجوری عمل بکنه. حضورتون عرض شود که ببینیم اخبار چی داشتیم امروز. اخبار مهم خدمتتون عرض شود که والر صحبت کرده، عضو فدرال رزرو، که حالا من صحبتاشو اصلا پیگیری نکردم که ببینم چی گفته چی نگفته. در هر صورت اخبار خاصی به اون صورت نداریم امروز. اینجام که ترامپ با دیوان عالیشون با هم دیگه یه چالنجی دارن و با هم یه اختلاف نظرات و اینایی دارن، با هم دیگه درگیری داره ترامپ با خود یه سری از دولت مردای امریکا. خب ما میریم روی چارت ببینیم که بله به این سقف رسیده و اومد پایین. ببینین الان اینجا یه نقدینگی تشکیل داد، میتونه بیاد این نقدینگی رو برداره بریزه. اینجا میتونه که بذاریم ببینم تایم بالاترش. بله یه افیجی خیلی ریزی اینجا داره این نقطه و هنوز نگرفتتش. یه گره هم اینجا داره، میتونه دقیقاً میتونه که از اینجا یک نزولی داشته باشه. باید ببینیم که این افیجی اینجا مصرف شده. بله این افیجی اینجا رو یه نوکی بهش زده و میتونه که از همینجا نزول رو داشته باشه و چون اینجا هم یه شکست حضور شما عرض شود کفی رو داشته، میتونه که نزول داشته باشه. بله حدوداً 4 دقیقه دیگه بازار باز میشه. من 2-3 دقیقه پاز میکنم، میرسم خدمتتون دوباره. بله خدمتتون عرض شود که حدوداً 30 ثانیه دیگه بازار باز میشه و همچنان داره اینجا زیر این سقف نوساناتی میزنه. باید ببینیم که این کندل رو چجوری میبنده. این میتونه که تعیین کننده باشه برای ما و من فکر میکنم یه حمله‌ای بخواد بکنه به این گپ و بازار باز شد. هنوز اینجا باید ببینیم که میخواد چیکار بکنه. یه در صبر میکنی. من وارد یک معامله میشم. اوه چقدر سریع یهو رفت تا من تصمیم بگیرم. اینکه یهو میره بالا اون بهینه بودن ورود رو میبره زیر سوال دیگه. خب ما 1 دقیقه‌مون هم در نظر میگیریم. حالا به تیپی 1 ما رسید. امیدوارم که به همین سرعت یهو نخواد بیاد پایین. C20 فعلا مونده. حالا تا رسید به اون نقطه حساس تیپی 2 ما رو دید و
ما یه 10 ثانیه 12 ثانیه دیگه میخوایم. امیدوارم که اینجا یهو پرسرعت نیاد پایین. من بستم معامله‌ام رو و خیلی رفت بالا. من معامله‌ام رو بستم، یه دقیقه ما پر شد و خدا رو شکر تونستیم که یک معامله خیلی شیرین و جذاب رو بگیریم و به موقع وارد بشیم. رفت دیگه الان تا تیپی 4 ما حدوداً تیپی 2.5 نزدیک 3 رو گرفتیم. شروع هفته خیلی خوبی بود خدا رو شکر. و گفتم بهتون اگر که این سقف رو بخواد بشکنه بره بالا میتونه که بالاتر هم ببینه. اگر این بالا تثبیت بده که میتونه اصلا کلن باز صعود بکنه. مشخص بود که میخواد با قدرت بره بالا. میبینین اگر این رنج رو بشکنه که دیگه بذارین 1 ساعته رو ببینم. اگر این رنج رو امروز بشکنه که کار قشنگی کرده. ولی اینجا این اف جی چند روز پیش که مشخص کرده بودم رو که هنوز دست نخورده است رو هنوزم باز نرسیده بهش. باید دید که چجوری حرکت میکنه. بله اینم از معامله امروزمون. خیلی شیک و تمیز، برخلاف روز پنجشنبه که خیلی چالش داشتیم باهاش، میرفت بالا میومد پایین، میرفت بالا میومد پایین. اکثر مواقع خوشبختانه داو جونز اینجوری کار میکنه دیگه، یعنی سریع جواب میگیری میتونی بیای بیرون. البته نیاز به تجربه داره و نیاز به این داره که عادت کرده باشید به شکل حرکت کندلا، عادت کرده باشید به مدل رفتار قیمت داو جونز. شما هر نمادی که کار میکنید خیلی مهمه که رفتارش رو بتونید بشناسید و عادت کرده باشید بهش و رفتار شناسیش رو خوب انجام داده باشید. در صورت خیلی ممنون که همراه هم بودین. امیدوارم که استفاده کرده باشین. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو هم بزنید که من محتوای تولید میکنم بهتون اطلاع داده بشه. و شما رو تا لایو ترید دیگه و فردا به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.